دقیقاً همون چیزی که خودم میخواستم. 14 و نیم. تست دینام. دوستان تست دینام آوردیم که دینامون رو تست کنیم. موتورمون استارت خورده، باید یواشاش نواقص و عیباشو برطرف کنیم. چون ما دیناممون پراید روی موتور پژو بسیم، حتما باید تست بشه و دقیق تنظیم بشه. پس با ما همراه باشید. کابل مثبت، کابل منفی. خب باتریمون 12 و 9 را 13 را داره نشون میده. خب بروزان استارت دکمه. خب من اینجا گاز میدم. بابا نترسی سامی، نترسی. نه نترسی. دقیقاً همون چیزی که خودم میخواستم. 14 و نیم. آقا خیلی هم عالی، خیلی هم خوب. الان چون استپر موتور مشکل داره رو سیلو خاموش میشه. بعد این دوباره داریم تنظیم موتور که بیاد دقیق تنظیم کنه. یکم رو سیلو داره بد کار میکنه. ببینید دوردم. البته من سنسور اکسیژنشو نصب نکردم. فعلا نصب نکردم. گفتم تنظیم بشه چون الان مصرف سوخت یکم بالاست. محمود به نظر صدای اگزوز زیاد نیست؟ صدای اگزوز من خودم چون پژو ماشین شوتی هست و ماشین مورد علاقه خیلی از اونها ایرانی هست، موتور گذاشتم اگزوز هم شکاری کردم که وقتی بلند شد آسمون 4 ماه قره بزنه تو آسمون. انشالله که پرواز کنه و این استاد بهروز این جریان قره بزنه مثل اون جریان شره بگونه است، یادته؟ بله تو قسمت‌های اولی یه کلن فرهنگ و لغت و یه به قول معروف لهجه و یه زبان جدایی از همه ما داره آقا محمود. بله ما اینا باید اگزوزش هم 2 تا چیز بندازم روش. اینم اگزوزش زوزه بکشه. مثلا چه صدایی بده؟ صدای شوته. خب باشه اوکی. الان تست دینامش با موافقت انجام میشه. دقیقاً عالیه. خودم یعنی روی 14 و نیم زمانی که دور موتور داره میره بالا اوکیه. اوکی 14 و 7 که باشه اوکی که 14 و 7 هم بود. آقا یه چیز دیگه تو قسمت قبلی گفتید که میخواین این باتری رو عوض کنید. یکی از دلایلش سنگینی بودنشه. یکی سنگین یکم حجمش. چون ما این قسمت با قرارش بدیم. دیدم یه جایی 2 تا باتری کوچیکا دوبل کرده بودن. اینجا تو شهر ما که نیست. الان بخوایم باید بریم اصفهان. دوبل کردن سبک برای کارم جامد. چون ما زیاد برقی برای نمیخوایم. یا 4 تا راهنما کار کنه. اتفاقا ما یه سری کار داریم به خاطر همون ملخ‌های اصلی، به خاطر باتری، یه سری چراغاش. تو برنامه بعدی یا قسمت بعدی حتما سفرمون به استان اصفهان. خیلی عالی. آقا محمود، استاد محمود، یه سوال من ازتون بپرسم از شما. حالا این هایب بالا رو در آوردید، من روی میز دارم میبینمش. میخواین تشریف بیارید اونجا بگید چرا درش آوردین؟ دلیلش اینو ما باز کردیم به خاطر که موتورمون یکم بد کار میکرد، بعد احتمال لرزش زیاد داشتیم، شاسی ها زیاد تکون میداد به خاطر که موتور بد کار میکرد. باید موتور تنظیم که کردیم اوکی صاف شد، اون موقع میبندیم و تستش هم میکنیم.
قبلا تو چیز من تست کردم اون حالت زاویه اینا خوب نرم بود. الان بازم باید ملخ که بیاد روش بیشتر فشار میاد به این ارمای کلکتیو سایت. ببینیم اونجا تست خودش رو چجوری جواب میده. آقای بچه امروز ما این مهمون کوچولو هم داریم که پسر آقا بهروز اونجا نشسته یه گوشه کاری به کار کسی هم نداره. آقا سامی سلام. آقا سامی سلام. این هم مثل دختر شماست ها؟ بله. خب آقا پس این هایپ کار داره کلا؟ بله کار داره. ببین اون هایپ قبلی که گفتید سبکتر از این در میاد که گفتید میتونیم طراحی کنیم. اون سبکتر در میاد ولی نه اختلاف شاید در حد 1 کیلو، ولی خب اون مثلا زیاد نسبت به این پیچیده. حالا به نظر من، حالا شما استادترید، توی بحث هایپ حالا من یه مطالعاتی داشتم، فیت بودن و به قول معروف لقی نداشتنش مهمتر از وزنش. بله. یعنی شما الان اینو در آوردید که طراحی یا تغییرات روش انجام بدید که به قول معروف فیت باشه، با لرزش، حالا هلیکوپتر لرزشی نداشته باشه. دقیقا من اونو قطعاتشو گرفتم، همینجا هست گذاشتم اون گوشه. حالا این که انشالله به تست پرواز رسید، هلیکوپتر بعدی که میخوایم بسازیم با وزنی که خیلی کمترش کنیم، چه خود دادیم حداقل 100 کیلو از این سبک‌تر باشه، اون طرح روش پیاده میکنم. یعنی شما بعد از این یه چیز دیگه هم میسازید؟ یکی دیگه در کنار کارم میخوام بسازم. اون یکی رو بدید به من آقا بهروز. مشکل نداره، ضرر کرد منو بدین هر چی خرج کردم برای خود. آقا بهروز این استادتون خیلی پولکیه. خب نه من الان پیادم، نه ماشینی نه موتوری ندارم. نه که ما داریم. میخوای یه کار کنی؟ حداقل یه لکسوزی چیزی از نه آقا اونو نمیخوام، میخوای اینو بسازی باش میری سر کار بیای. هم میشه. آقا عرض کنم خدمتتون یه چیزی دیگه، یه سوالی حالا خارج از بس ذهن خود منو درگیر کرده. آقا من این شافته که میره برای روتور بالا برای اون هایب روز نصب میشه، حالا وزن اون هایب چقدر بود؟ 9 کیلو. 9 کیلو. نه حالا وزن تقریبش رو شما بگید. خودش 9. به نظرتون این شافتی که میره برای بالا قدرت تحمل اون هایبو توی حالا دور بالا توی آسمون با اون چرخش داره یا نه؟ بله. این ضخامتش دقیقاً 11 میله. یعنی ضخامت کافی داره. پشتش 4 سانته، خود ضخامتش 11 میله. 11. آره ما یه چیزی گرفتیم که حداقل یکم قوی باشه. بعد یه سال دیگه این داشبورد رو من الان نگاه کردم، انگار شما دیشب اومدید یه کارایی کردید. من آره دیشب حوصله‌ام سر رفت حقیقتاً، اومدم یه کارهای روش انجام دادم. چیکار کردید؟ دور موتورش هم درست شده بود. آره دور موتورش هم وصل کردم. خب این قبلا بیرون کار بود. بیرون کار یه خورده زشت بود. واقعا. زشت. بعد خودم اومدم گفتم بذار بازش کردم، بردیمش پشت کار که بعد یه شیشه بیاد قشنگ اینجا خیلی خوشگل‌تر بشه. حالا یه سوال میونه صحبت رو من دارم. بروز کولر رو بزن. ببخش. بورد یا مثلا چیز دیگه ای الکترونیکی تو این قرار میگیره؟ نه چیزی نیست. حالا جی پی اس و اینا هست ولی خب ما فعلا نیاز نداریم. ما یه 2 تا دیگه عقربه نیاز داریم. یکی ارتفاع سنجه، یکی دور ملخ، یکی هم سرعت سنجمونه. بعد میتونید همه اینا رو به این وصل کنید یعنی تو؟ نه ما یکیشو میتونیم به این وصل کنیم. حالا یا یعنی باید کیلومتر جدا از اینی بسازید، پنل جدا از اینی. آره گردا هستن جداست. 2 تا دیگه باید اینجا بذاریم. از این جهت خوبه. ارتفاع سنجش از دست من خارجه واقعا، ولی کیلومتر سنجش هم میتونیم اصلا. چرا از دستتون خارجه؟ ارتفاع سنج خودش من تا اصلا روش کار نکردم، فکر کنم یکم گرون قیمت باشه. حالا باید بریم تهران. میخواین بچه حالا کسی ارتفاع اگه کسی هم اطلاعاتی تجربه داشت، چیزی داشت یا داشت سراغ اینا آقا ممنون میشیم بهمون برسونیم. این از این. بعدش امروز هم خب یه روز تعطیله، بعدش بچه ها حوصله کارو نداشتن ولی خب دیگه حالا بس باز رادیات داریم. بعضی دوستان گفته بودن خیلی آقا این رادیات برای ما شده دردسر. نظراشون محترم بود. من نه خب خیلی خوبه. ما حالا تو قسمت قبلی هم گفتیم این رادیات
زمانی که ما تست پرواز رو بزنیم آقا امکان داره مثلا رادیو تو دور بالا اصلا ماشین رو در نظر که بگیریم این ماشین تو دور بالا فن رادیاتش خاموش میشه درسته؟ چون باد خودش داره میزنه به صورت اتوماتیک فنش خاموش میشه کارایش رو انجام میده. ما کش موتور اصلا نمیذاریم به خاطر خنکی بینا. آره دیگه. اینجا روکشی نداره. مثل ماشین نیست مثلا آره تو که بسته باشه کاپوت باشه. آره. این ما حالا جا داریم قسمت که بخوایم این فنا بعدها بذاریم اینجا ولی ما همینجا تست میکنیم همینجا خام روشن میکنیم دور موتور بریم بالا حداقل 3 یا 4000 1 دقیقه 2 دقیقه 5 دقیقه اگه داغ کرد خب منظور این فنا یکم کجشون می‌ایستم. حالا یه سری دوستانم گفته بودن زیر کار بذارید میشه؟ بعضیا بله زیر کارم میذارن ولی به نظر من اینجا بیشتر در معرض باد ملخه. نهایت ما اینا یکم کجش میکنیم دقیقاً 20 سانت که بیاد اینجا که این باد ملخ هم باشه این موتور فن هم میذاریم این گوش خیلی هم عالی. که بر آقا بروز آره. آقا بروز اسم آقا پسرتون چیه؟ چرا هیچی نمیگه؟ چرا اسمشو نمیگه؟ من که اسمتون میدونم من اسم سامی نیست فقط هم مشغول ولم. خب خب آقا خب دوستان عزیز یه سری کارهایی که از قبل ما خواستیم انجام بدیم امروز دیگه نتونستیم چون که تعطیل بود یه سری اوساکارا نیومدن خواستیم موتور رو تنظیم کنیم یه ذره سوختش بده چون که موقعی که روشن میکنیم واقعا خیلی دود میکنه بعد یه سری اینجا ما اهرم برقی گذاشتیم برای عثمان چی بود؟ برای کلاژش این کلاژ خب برقی جواب نداد ولی چیزی که در نظر داریم میخوام یه اهرمش کنیم دستی باشه دقیقاً این بود دوربین داره میگیره آقا بروز من ندید میخوای به چرخونش دوربین تو بله اینه که ما نصب کردیم دوستان روز اول هم من گفتم باید گیری باکسی باشه میدونستن که جوان ولی حالا اصرار به روزان گفتم اینا ببند که تست کنیم اینا ببینیم چی میشه ما هم بسیم ولی تو تست جواب نداد بعد پولیه شد میکرد میومد عقب ما دیگه مجبور شدیم اینا دوباره یه روز باز کنیم دستیش کنیم یعنی هم یه آرام مثل ترمز دستی باشه که ببندیم با سیم بوکسی اینا که اینا رو که برای چی بازش کردیم از موتور این پولیه رو باز کردیم این پولیه رو من باز کردم به خاطر که بد کار میکرد گفتم اینا رو نذاره در به داغون کنه برای تنظیم کار کردن اینا دیگه اونا نچرخه خطرناک باشه یک حواسش نباشه دستی پای جیت چیزی رو بگیره این موتور خالی بود بله آقا امروز آب شربت نداریم آب شربت نداری یه پررو شده آقا آب شربت بله. بیرون شده چای هم نداریم امروز تعطیله آقای فیلمبردار امروز تعطیله هیچ خبری نیست هیچ اوساکاری هم نیست آقا یه آب شربت رو ما بدین گلمون خوش شد از دست آب خورد امروز کلا تعطیله فقط ما اومدیم اینجا لنگ شدیم تازه اوساکارم میگفت میخوام بیام برای تنظیم موتور دیگه نمیدونم برای چی زنگ زدیم گوشه جواب نداد خواستیم امروز موتور رو تنظیم کنیم خب دوستان توی این قسمت هم خواستیم یه سری کار انجام بدیم که نشد دیگه زیاد ممنون از اینکه ما رو همیشه دنبال میکنید حمایتمون میکنید بازم مثل میشه لایک و کامنت یادتون نره اسمم بله ما دوست داریم حمایت میکنیم یه حرفی نداریم شما کار نداری مهندس آب شربت بخوام آب شربت آقا زیاد اون با آقا سامی با اونه آب شربت گرفتن آقا تا برنامه بعدی که احتمالاً سفرمون به استان اصفهان باشه فعلا خداحافظ شما خیلی کار داریم اصفهان سلام تست دینا میام چی نه بود ما گفتم چی گفته سلامم نکن تست دینام یا دوباره برگرد سر بکنم صحبت کن من لالی خود گوی اشاره که بس صحبت کن